دیگه بر سخت نشه. دیگه اسکرانش باز بر سخت میشه. جوان. امروز تاریخ 8 جولای 2026 ما آمدیم با گفته انگلیسی زبان رود تریپ یا همون سفر با موتر در جاده که امسال هم انتخاب کردیم بیاییم نروژ در همون کوه‌ها و دره‌های نروژ که واقعا خیلی زیبایه. در کنارم لیام جان، انجینر لیام، دوست داشتنی ترین برادرزاده ها و همچنین یک از برادرای رزه و که خیلی دوست داشتنی ایم جاوید جان که از آمریکا آمده. دیگه جای همه کسایی که اینجا نیست خالی. دیگه خواستیم در کنار همین داکیومنتری یا همین سفر که جایش را ثبت میکنیم یک دمبرم بزنیم و همین فرهنگ از را در دورترین نقطه نروژ بیاریم. یک آهنگ یک سرخط چی را همین دمبره را من بخونم؟ بخوان. هر وقت آماده شد بود. میگه وفا با هر کی کردم عاقبت از او جفا دیدم. یارا امیدم اکنون با جاوید بود، امی جاویدم به وفا دیدم. آفرین. رفیقان از رفیقا هر کی پولدار شد ما را ترک کرد. کاش که امی جاویدم صاحب ثروت و دولت شد. صاحب دولت شد. عالی بود واقعا. میگه سراحی گر شود خالی جدا پیمانه میگردد، به روز تنگ دستی امی جاویدم بیگانه میشه با ما. امی هم خفی ما کدام چیز دیگه نشو. خیر از بیگانه. کدام چیز دیگه نشوی. دایی را گفتن همونه که دایی سفر اصطلاحی که زیاد آجی کشف کرده و آجی را رواج انداخته یکی که خفیم کردی و دیگه چی بود؟ مثلا نمیگه که اگر دیگه چیز نشه. دیگه چیز نشه. آفرین. یه خیره که دیگه چیز نشه. خب ما همین مغول دختر رو میخونیم. به نظر من همین قشنگه. دورترین نقطه نروژ در بین کوه و دره‌های نروژ. بلندترینش هم شاید بلندترینش که نباشه شاید در بین کوه. بلندترین کوه‌های دیگه به نظر میاد از اینکه کوه‌های بلند نخطشته بشه. ما در بلندترین کوه در منی کوه. در منطقه لایردال. همین ما اگر این جان کوکو بزنی بخی عالی میشه. مغول دختر بیبی من بردی دل طبیبی من خدا کرده نصیب من بیا جانان مغولی ما بیا جانان مغولی ما بیا خرمانی گولی ما در چار باغ میانی چلکنیست تاغ دو زلفان
جانش پریز آقا بیا جانان مغولی ما بیا جانان مغولی ما بیا خرمنی گلی ما بیا جانان مغولی ما بیا ناز بیا خرمنی گلی ما تنگی شد تور همه زن لنگی رسیدم سر چهارراهی نماز شام و قضایی هی مغول جانم کدام رایی بیا جانان مغولی ما بیا جانان مغولی ما بیا خرمنی گلی ما دختر بیبی من با دردی دل طبیبی من چطور بود محسن خود؟ شبیه از دل گفتم قلم را ای بیا تحریر کن حالی دلم را ای بیا تحریر کن حالی دلم را قلم گفتا که ای بیچاره لیم ای ندارم طاقت این کوی غم را ای ندارم طاقت این کوی غم را کیف کرد والله کیف کرد دستم درد نکنه